ارادت خیلی مخلصم آقا. خیلی خوش اومدی به یه سوپر روش دیگه و توی ویدیو یه روش دیگه آوردم واسه گرفتن باکس پله کرایوف و پوشگاهش که میبینی خودم هم تستش نکردم و گذاشتم که همراه با این روش تستش کنم. خیلی هاتون گفتین دوباره روش بذار و حداقلش اینه که شانس اینو بالاتر میبره بچه‌ها و خیلی بهتر از قبل میتونیم بگیرید. و اینکه رفقا این روش من خیلی گشتم واسه اون پیدا کردم و اینکه حتما زنگوله رو بزنید، این ویدیو رو هم لایک کنید چون واقعا این مثلا یه روز که طول کشید به خاطر این بود که فقط تو این چنل های مختلف داشتم دنبال یه روش خوب میگشتم واسه تون که بتونید استفاده کنید و شانس رو بالا ببره. اینکه رفقا تضمینی نیستن ولی خب شانس رو بالاتر میبره، از هیچی بهتره. پس اگه شما هم سکی یا چیزی دارین حتما تست کنید و انجامش بدید. خودم هم تست میکنم واسه تون که ببینید چقدر کار میکنه. رفقا قبل میاد سراغ ویدیو خوشحال میشم این ویدیو لایک کنید و اگر میخواین یه PS باز حرفی تر بشین حتما چنل ما سابسکرایب کنید. بریم اول روشو ببینیم بعد I'm in a rolling a biz, hey. Pull up on chicks out of 10, hey. Parties on weekends I'm bent, hey. All of this money is spent, hey. Throwing a lot of events, hey. Throwing for me and my friends, hey. Turn up 100%, hey. Living until I am dead, hey. I'm gonna make it, you'll see. Trick, give it some time and you'll see. This, I don't just want it, I need it. That is why I will achieve it. Man, you just gotta believe it. See in your mind you could be it. Live every day with no regret. Making mistakes and then reset. Go on and hate me, because I do what I do. Go on and hate me, cause I got nothing to prove. Go on and hate me, cause I got nothing to lose. Go on and hate me, go on and hate me. Yeah, that's okay, yeah. I cannot complain because today, yeah, I'm doing my thing, I stay my lane, yeah, and fight through the pain so that one day, yeah, I can make a name. I could do this all day, I could hear them all hate. Don't care what they all say, I'm gonna do it my way. Got 'em like, whoa, I got 'em like, whoa. Got 'em like, whoa, I got 'em like, whoa. I could do this all day, I could hear 'em all hate. Don't care what they all say, I'm gonna do it my way. Got 'em like, whoa, I got 'em like, whoa. Got 'em like, whoa, I got 'em like, whoa. Yeah. I've got it a name. I will stand tall and face all in my way. I want it all, so I'll get it one day. I will not fall till I've made it all stay. حالا این سراغ روشش و نیک اول یه روتیت میزد و کل بازیکن باکس رو چک میکرد و میبینید که اینجوری همشون رو چک میکنیم. بعدش یه فیلتر میزد و اینجوری امرال و رو بررسی میکرد. بعدش میرفت رو پله و یه روتیت میزد، یه چک میکرد، میومد بیرون 5 بار، یه بار، 2 بار چک میکرد، بعد بیرون 3 بار، 4 بار. ببینین جواب میده و بازیکن بمونده یا نه. اینم 5 بار و دفعه 5م دیدین که چند بار اینجوری کرد. خب بعدش میایم بیرون و اول کرایوف رو چک میکنیم. نتم میخوره خراب شد و عجب وایسیم
روش نت خراب شد. حالا بریم سراغ کرایوف. امیدوارم تأثیری نداشته باشه. کرایوف هم یه بار چک میکنیم. هول پلیر خدا فرانس. پوشکاش جالب نیست بچه ها، خوشم نمیادش. حالا یه بار دیگه پله 10 بار چک میکنیم. خدا سرعت گوشی هنگ داره میکنه. یکی گوش بیاد یه پله چی بگیم بچه ها، حس میکنم استشمال فکر نکنم 5 6 7. اگه روش رو اشتباه زدن شما کامل ببینید بچه ها و درست بزنید. حالا من اینو زدم 7 8 9 اینم 10. تمام شد چک میکنیم که چیکار کنیم دیگه. همین کنسل یا علی پله. بچه این که روش خوبی نبود و اصلا به درد نخور، ولی خب اگه شاید هم به خاطر این بود که روش رو اشتباه زدن، چون تو روش دیدین که پله رو خودش گرفت و دیگه. حالا بازم نظر خودتون خواستیم نظر خودتون جواب نداد. من اینکه رفقا خیلی دوستتون دارم، خیلی تا ویدیو بعدی. خدا یار و نگهدارتون.